تو این ویدیو بچه ما قراره در مورد اپند کوئری صحبت بکنیم. خیلی جاها ما اطلاعاتی داریم که هر ماه داره تکرار میشه، فقط اعداد متفاوته و ما نمیتونه بریم سمت اینا با هم دیگه مرجشون کنیم و یه جوینی ازشون بگیریم، چون تعداد مثلا فکر کنید 12 ماه سال ما یک اطلاعاتی داریم، یک فرمی داریم که هی داره پر میشه و عیناً داره تکرار میشه و وقتی ما بخوایم بریم سمت مرج کوئریز، خب قطعاً ما 12 تا رو بخوایم با هم دیگه ببینیم کلی تیبل خواهیم داشت که باز هم نالهای زیادی داشته. اگر ویدیو قبلی رو ندیدید لینکش بالا هست، حتما برید ویدیو قبلی رو ببینید که چجوری ما اونجا به صورت کامل در مورد مرج ها صحبت کردیم. پس مرج گزینه جذابی برای ما نیست. اینجا گزینه جذاب برای ما اپن کوئریزه که با هم دیگه بریم توی نرم افزار ببینیم چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیوها علاقه‌مندی، ممنون میشم که کانال من سابسکرایب کنیم و دکمه زنگوله رو هم بزن که اگر ویدیویی آپلود شد در جریان قرار بگیره و بتونی ببینیش. خب میخوایم در مورد اپن کوئری صحبت کنیم. اپن کوئریز قابلیتی که بهتون میده، میتونه فایلاتون رو یک پارچه کنه، دیگه نیازی به مرج نیست. چرا؟ ببین بچه ما توی اپند جداولمون دیگه آیدی نداره، یعنی کلید ارتباطی نیست بینشون و مرج هم نمیخوایم بزنیم، چون اصلا نه کلید ارتباطی داریم که بخوایم ارتباط بدیم و نه اینکه دوست داریم بریم سمتی که مثلا 18-19 تا جدول داشته باشیم با کلی نال. خب پس گزینه اپند گزینه خیلی جذابیه. میایم اینجا اپند بازش میکنیم اپن کوئری از نیو. باز توضیح میدم وقتی شما میگی اپن کوئری از نیو یعنی یک جدول جدید برای من ایجاد کن. اگه از خود اپن کوئریز استفاده بکنی روی جدولی که هست خروجی رو میگیره و ممکنه که شما جدولتون با مشکل بخوره بخواید حذفش کنید. پس نکته بسیار مهمیه. اینجا میگه 2 تا جدول رو میتونم برات بگیرم، ولی ما بیشتر از 2 تا داریم دیگه. من برای مثال 3 تا زدم: فروردین، اردیبهشت، خرداد. اما شما فکر کنید 12 ماه رو دارید برای یک سال. خب میایم چیکار میکنیم؟ ببین میگم اول خرداد رو بیار، بعد اردیبهشت رو بیار و بعد فروردین رو بیار. میتونستید هر 3 تا رو با شیفت نگه دارید، سلکت بکنید، اد بکنید. درست شد. حالا من 2 تا اردیبهشت آوردم، یکیشو چجوری حذف کنم؟ از اینجا کلید ریمووش رو میزنم، ضبطش رو، و حذف میشه. اردیبهشت فروردین باید اول باشه، اینجا من موواپش میکنم، میگم فروردین، اردیبهشت، خرداد. بریم با هم دیگه نتیجه رو ببینیم. فروردین، اردیبهشت، خرداد. پس ببینید خیلی واسه ما کار راحت تر شد. به جای اینکه من چندین فایل رو بیام با هم دیگه مرج بکنم، خیلی ساده و راحت با اپن تونستم این کار رو انجام بدم و بهترین حالت خروجی رو بگیرم و بتونم رو دیتام کار بکنم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.